اگه دنبال یه داستان عاشقانه‌ای که حتی یه ثانیه‌ش هم نتونی پیش بینی کنی، این ویدیو برای توه. عشق همون چیزیه که توی اوج درد در راهش میتونی سکوت کنی و آتش عشقه که ناممکن‌ها رو ممکن میکنه. خسرو و شیرین یکی از عاشقانه‌های ایرانی بسیار چالش برانگیزه که امروز قراره در این داستان سفر کنیم. پس حتما این ویدیو رو تا آخر ببین که شادی و غم، وصل و هجران رو یک جا با هم به تصویر میکشیم. در زمان پادشاهی هرمز فرمانروای ایران، روزی پسرش خسرو پرویز با یاران خود برای تفرج به خارج از شهر می رود. شب هنگام در خانه یک روستایی بساط عیش و نوش برپا می کند و بانگ ساز و آوازشان در فضای ده طنین انداز می گردد. حتی غلام و اسب او نیز از این تعدی بی نصیب نمی مانند. هنگامی که هرمز از این ماجرا آگاه می شود، بدون در نظر گرفتن رابطه پدر فرزندی عدالت را اجرا می کند. او اسب خسرو را می کشد، غلامش را به صاحب باغی که داراییش تجاوز شده بود می بخشد و خسرو نیز با شفاعت پیران از سوی پدر بخشیده می شود. پس از این ماجرا خسرو پرویز انوشیروان پدر بزرگش را در خواب می بیند. انوشیروان به او مژده می دهد که چون از اجرای عدالت توسط پدر خشمگین نشده و برای عذرخواهی نزد هرمز رفته، به جای آنچه از دست داده موهبت‌هایی به دست خواهد آورد که بسیار ارزشمندتر می باشند. دلارامی زیبا، اسبی شبدیز نام، تختی با شکوه و نوازنده‌ای به نام باربد. مدتی از این جریان می گذرد تا اینکه ندیم خاص او شاپور به دنبال وصف شکوه و جمال ملکه‌ای که بر سرزمین اران حکومت می کند، سخن را به برادرزاده او شیرین می کشاند. سپس شروع به توصیف زیبایی‌های بی حد او می نماید، آنچنان که دل هر شنونده‌ای را اسیر این تصویر خیالی می کند. حتی اسب این زیبارو نیز یگانه و بی همتاست. سخنان شاپور پرنده عشق را در درون خسرو به تکاپو وامی دارد و خواهان این پری سیما می شود و شاپور را در طلب شیرین به اران می فرستد. هنگامی که شاپور به زادگاه شیرین می رسد، در دیری اقامت می کند و به واسطه ساکنان آن دیر از آمدن شیرین و یارانش به دامنه کوهی در همان نزدیکی آگاه می شود. پس تصویری از خسرو می کشد و آن را بر درختی در آن حوالی می زند. شیرین را در حین عیش و نوش می بیند و دستور می دهد تا آن نقش را برای او بیاورند. شیرین آنچنان مجذوب این نقاشی می شود که خدمتکارانش از ترس گرفتار شدن او آن تصویر را از بین می برند و نابودی آن را به دیوان نسبت می دهند و به بهانه این که آن بیشه سرزمین پریان است، از آنجا رخت بر می بندند و به مکانی دیگر می روند. اما در آنجا نیز شیرین دوباره تصویر خسرو را که شاپور نقاشی کرده بود می بیند و از خود بی خود می شود. او چنان شیفته خسرو می شود که برای به دست آوردن رد و نشانی از او از هر رهگذری سراغ او را می گیرد، اما هیچ نمی یابد. در این هنگام شاپور از آنجا می گذرد. شیرین او را می خواند تا مگر نشانی از نام و جایگاه آن تصویر به او بگوید. شیرین که در اندیشه رفتن به مدائن است، انگشتری را به عنوان نشان از شاپور می گیرد تا بدان وسیله به دربار خسرو راه یابد. بنابراین سحرگاهان بر شبدیز می نشیند و به سوی مدائن می تازد. از سوی دیگر خسرو قصد ترک مدائن می کند،
قبل از سفر به اهل دربار خود سفارش می کند که اگر شیرین به مدائن آمد در حق او نهایت خدمت و مهمان نوازی را رعایت کند و خود با جمعی از غلامانش راه اران را در پیش می گیرد. در بین راه که شیرین خسته از رنج سفر در چشمه‌ای تن خود را می شوید، متوجه حضور خسرو می شود. هر دو که با یک نگاه به یکدیگر دل می بندند، به امید رسیدن به یاری زیباتر از این عشق چشم می پوشند. خسرو به امید شاهزاده‌ای که در اران در انتظار اوست و شیرین به یاد صاحب تصویری که در کاخ خود روزگار را با عشق او می گذراند. شیرین پس از طی مسافت طولانی به مدائن رسید، اما اثری از خسرو نبود. کنیزان او را در کاخ جای داده و آنچنان که خسرو سفارش کرده بود در پذیرایی از او می کوشیدند. شیرین که از رفتن خسرو به اران آگاه شد بسیار حسرت خورد. رقیبان به واسطه حسادتی که نسبت به شیرین داشتند او را در کوهستانی بد آب و هوا مسکن دادند و شیرین در این مدت تنها با غم عشق خسرو زندگی می کرد. شاپور خسرو را از رفتن شیرین به مدائن آگاه می کند و از شاه دستور می گیرد که به مدائن رفته و شیرین را با خود نزد خسرو بیاورد. هنوز شیرین به درگاه نرسیده که خبر مرگ هرمز کام او را تلخ می کند. به دنبال شنیدن این خبر شاه جوان عزم مدائن می کند تا به جای پدر بر تخت سلطنت تکیه زند. دگر بار شیرین قدم در قصر می نهد به امید اینکه روی دلداده خود را ببیند، اما باز هم ناامید می شود. در حالی که خسرو در ایران به پادشاهی رسیده بود، بهرام چوبین علیه او قیام می کند و با تهمت پدرکشی بزرگان قوم را نیز بر ضد خسرو تحریک می نماید. خسرو نیز که همه چیز را از دست رفته می یابد، جان خود را برداشته و به سوی مغان می گریزد. در میان همین گریزها و نابسامانی‌ها روزی که با یاران خود به شکار رفته بود، ناگهان چشمش بر شیرین افتاد که او نیز به قصد شکار از کاخ بیرون آمده بود. دو دلداده پس از مدت‌ها دوری سرانجام یکدیگر را دیدند، در حالی که خسرو تاج و تخت شاهی را از دست داده بود. خسرو به دعوت شیرین قدم در کاخ مهین بانو گذارد. مهین بانو که از عشق این دو و سرگذشت شیرین با خوبرویان حرمسرایش آگاهی داشت، از شیرین خواست که تنها در مقابل عهد و کابین خود را در اختیار خسرو نهد و هرگز با او در خلوت سخن نگوید. شیرین نیز بر انجام این خواسته سوگند خورد. خسرو و شیرین بارها در بزم و شکار در کنار هم بودند، اما خسرو هیچگاه نتوانست به کام خود برسد. سرانجام خسرو دل از معشوقه خود برداشت و عزم روم کرد. در آنجا مریم دختر پادشاه روم را به همسری برگزید و بعد از مدتی نیز با سپاهی از رومیان به ایران لشکر کشید و تاج و تخت سلطنت را باز پس گرفت، اما در عین داشتن همه نعمت‌های دنیایی از دوری شیرین در غم و اندوه بود. شیرین نیز در فراق روی معشوق در تب و تاب و بیقراری بود. مهین بانو در بستر مرگ برادرزاده خود را به صبر و شکیبایی وصیت می کند. پس از مرگ مهین بانو شیرین بر تخت سلطنت نشست و عدل و داد را در سراسر ملک خود پراکند. پادشاهی را به یکی از بزرگان درگاهش سپرد و به سوی مدائن رهسپار شد. در همان هنگام که روزگار نیکبختی خسرو در اوج بود، خبر مرگ بهرام چوبین را شنید. آن شب پس از آنکه خسرو به شبستان رفت، عشق شیرین در دلش تازه شده بود.
با خواهش و التماس از مریم خواست تا شیرین را به حرمسرای خود آورد، اما با پاسخی درشت از سوی مریم مواجه شد. خسرو که دیگر نمی توانست عشق سرکش خود را مهار کند، شاپور را به طلب شیرین فرستاد، اما شیرین با تندی شاپور را از درگاه خود به سوی خسرو روانه کرد. شیرین این بار نیز در همان کوهستان رخت اقامت افکند و غذایی جز شیر نمیخورد. از آنجا که آوردن شیر از چراگاهی دور کار بسیار مشکلی بود، شاپور برای رفع این مشکل فرهاد را به شیرین معرفی کرد. در روز ملاقات شیرین و فرهاد دل در گرو شیرین می‌بازد. این اولین دیدار آنچنان او را مدهوش می کند که ادراک از او رخت بر می بندد. دستورات شیرین را نمی فهمد. هنگامی که از نزد او بیرون می آید، سخنان شیرین را از خدمتکارانش می پرسد و متوجه می شود باید جویی از سنگ از چراگاه تا محل اقامت شیرین بنا کند. فرهاد آنچنان با عشق و علاقه تیشه بر کوه میزند که در مدت 1 ماه جویی در دل سنگ خارا ایجاد کرد و در انتهای آن حوضی ساخت. این عشق روزگار فرهاد را آنچنان پرتب و تاب و بیقرار ساخت که داستان آن بر سر زبانها افتاد و خسرو نیز از این دلدادگی آگاه شد. فرهاد را به نزد خود خواند و در مناظره‌ای که با او داشت فهمید توان برابری با عشق او را نسبت به شیرین ندارد. پس تصمیم گرفت به گونه‌ای دیگر او را از سر راه خود بردارد. خسرو فرهاد را به کندن کوهی از سنگ می‌فرستد و قول می‌دهد اگر این کار را انجام دهد شیرین و عشق او را فراموش کند. فرهاد نیز بیدرنگ به پایان کوه می رود، نخست بران نقش شیرین و شاه و شبدیز را حک کرد. سپس به کندن کوه با یاد دلارام خود پرداخت. روزی شیرین سوار بر اسب به دیدار فرهاد رفت و جامی شیر برای او برد. در بازگشت اسبش در میان کوه فرو ماند و بیم سقوط بود، اما فرهاد اسب و سوار آن را بر گردن نهاد و به قصر برد. خبر رفتن شیرین نزد فرهاد به گوش خسرو میرسد. او که دیگر شیرین را از دست رفته می‌بیند به دنبال چاره است. به راهنمایی پیران خردمند قاصدی نزد فرهاد میفرستد تا خبر مرگ شیرین را به او بدهند، مگر در کاری که در پیش گرفته سست شود. هنگامی که پیک خسرو خبر مرگ شیرین را به فرهاد میرساند، او تیشه را بر زمین میزند و خود نیز بر خاک میافتد. شیرین از مرگ او داغدار می شود و دستور می دهد تا بر مزار او گنبدی بسازند. خسرو نامه تعزیتی طنزگونه برای شیرین می فرستد و او را به ترک غم و اندوه می خواند. پس از گذشت ایامی از این واقعه مریم نیز می میرد و شیرین در جواب نامه خسرو نامه‌ای به او می نویسد و به یادش می آورد که از دست دادن زیبارویی برای او اهمیتی ندارد، زیرا هرگاه بخواهد نازنینان بسیاری در خدمتگزاری او حاضرند. خسرو پس از خواندن نامه برای به دست آوردن شیرین تلاش‌های بسیاری نمود، اما همچنان بی‌نتیجه بود و شیرین مانند رویایی دور از دسترس. خسرو که از جانب شیرین ناامید شده بود، به دنبال زنی شکرنام که توصیف زیباییش را شنیده بود به اصفهان رفت. اما وصال شکر نیز نتوانست آتش عشق شیرین را در وجود او خاموش کند. خسرو که می‌دانست شاپور تنها مونس شب‌های تنهایی شیرین بود، او را به درگاه احضار کرد تا مگر شیرین برای فرار از تنهایی به خسرو پناه آورد.
شیرین نیز در این تنهایی ها روزگار را با گریه و زاری به سر برد. روزی خسرو به بهانه شکار به حوالی قصر شیرین رفت. شیرین که از آمدن خسرو آگاه شده بود، کنیزی را به استقبال خسرو فرستاد و او را در بیرون قصر منزل داد. اما شیرین همچنان خود را از او دور نگاه می داشت و تأکید می کرد تنها مطابق رسم و آیین خسرو می تواند به عشق او دست یابد. پس از گفتگویی طولانی و بی نتیجه، خسرو مأیوس و سرخورده از قصر شیرین باز می گردد. با رفتن خسرو تنهایی بار دیگر همنشین شیرین می شود و او را دلتنگ می کند. پس به سوی محل اقامت خسرو رهسپار می شود. خسرو که معشوق را در کنار خود می یابد، به خواست شیرین گردن می نهد و بزرگانی را به خواستگاری او می فرستد و او را با تجملاتی شاهانه به دربار خود می آورد. با وجود آنکه خسرو از بدذاتی پسرش شیرویه آگاه است، او را بر تخت می نشاند و خود رخت اقامت در آتشخانه می افکند. شیرویه با به دست گرفتن قدرت پدر را محبوس کرد و تنها شیرین اجازه رفت آمد نزد او را داشت. یک شب که خسرو در کنار شیرین آرمیده بود، فرد ناشناسی به بالین او آمد و با دشنه‌ای جگرگاهش را درید. حتی در کشاکش مرگ نیز راضی نشد موجب آزار شیرین شود و بی صدا جان داد. شیرین به واسطه خونالود بودن بستر از خواب ناز بیدار شد و معشوقش را بی جان یافت و ناله سر داد. در میانه ناله و زاری شیرین بر مرگ همسر، شیرویه برای او پیغام خواستگاری فرستاد. شیرین نیز دم فرو بست و سخن نگفت. صبحگاهان که خسرو را به دخمه بردند، شیرین نیز با عظمتی شاهانه قدم در دخمه نهاد و در تنهاییش با او دشنه‌ای بر تن خود زد و در کنار خسرو جان داد. بزرگان کشور نیز که این حال را دیدند، خسرو و شیرین را در آن دخمه دفن کردند.